بچه‌ها، امیدوارم حالتون عالی باشه. ویدیو امروز در رابطه با درس خوندن پارت دومش. امروز به خاطر اینکه هفته بعد 2 تا امتحان در روز دارم، مجبور بودم که بیام جمعه، پنجشنبه، شنبه تمام روز هفته رو حداقل 2 الی 3 تا کتاب رو بخونم. چون اگه بخوام روزی یه دونه کتاب بخونم به تمام درسام نمیرسم. به خاطر همین مجبور شدم درس‌ها رو خوندنشون رو پارت بندی کنم. همونطور که تا اول ویدیو گفتم، ویدیوی امروز در رابطه با درس خوندن. اولین درسی که میخوام بخونم انگلیسی، چون هفته بعد تقریبا میشه گفت دیگه چهارشنبه این امتحانو دارم. درسای دیگه هم هستا ولی کم کم پارت بندی میکنم، تمامشون رو براتون میذارم. اول انگلیسی، بعدش هم زیست شناسیه که بعد از خوندن انگلیسی میریم سراغ خوندن زیست شناسی. امیدوارم از این ویدیو لذت کافی برده باشید.